سلام به همه دانشجویان عزیز دوره آموزشی لینوکس اسنشیالز. من محمد نصیری هستم و میدونم که دیگه حالتون کم کم داره از لینوکس به هم میخوره و دارید از مباحثی که مطرح میشه بالا میارید. میدونم، درکتون میکنم. خب به خاطر همینم توی ویدیوهای اول گفتم که آقا دوستان، اگر دوست دارید کار عملی لینوکس رو شروع کنید، 6 تا چپتر اول، اولا 5 6 تای اول چرت و پرته. خب یعنی فقط تاریخچه، فلسفه، اوپن سورس چیه، لینوکس چیه، توضیح چیه، نصب کردنش هم که حتی جزء سرفصلش نبود. میتونید اسکیپ کنید و برید فصل هایی که در واقع خط فرمان و ساختار لینوکس شروع میشه رو با هم مرور بکنیم. پس این تو ذهنتون باشه. من شاید توی دوره قبلی که داشتم کل این مباحثی که تو این در واقع 5 6 ساعت تدریس کردم رو توی 1 ساعت 1 ساعت و نیم جمع میکردم، اما چون گفتم این دوره آموزشی برای آزمون بین‌المللی دقیقاً طراحی شده، من ریز نکات رو هم بایستی اینجا مطرح کنم و بعد ماجرا اینجاست که توی این دوره آموزشی لینوکس اسنشیالز ما یک سوال از این فصل هم خواهیم داشت. خب توی چپتر 3 ما راجع به در واقع اصول لینوکس و فلسفه لینوکس صحبت میکنیم، در حد این که بدونیم یه ذره دوباره همون مخلفاتی هست که گفتم راجبش صحبت کردیم. این عکس لینوکس خیلی دوست داشتم، گفتم چون ما میخوایم توی این دوره دل و روده لینوکس رو باز بکنیم، این عکس رو خیلی دوست داشتم. خب بریم اولین اسلاید اون ببینیم چه چیزی قرار هست ما در این چپتر یاد بگیریم. خب ما توی این چپتر قرار هستش راجع به لینوکس در گذر زمان صحبت بکنیم، چه اتفاقی برای لینوکس افتاد، از کجا اومد و چی جوری معرفی شد به دنیا، راجع به در واقع ماهیت اصلی و اوریجینز، یعنی اون اصل و ماهیت و ریشه لینوکس از کجا اومده صحبت میکنیم. یک بحثی وجود داره، مجادله یا بحثی میشه اگر اشتباه نکنم، ترجمه دیبیت مجادله یا بحثی میشه، به نام میکروکرنل، در حد اینکه فقط ته ذهنتون بمونه که همچین چیزی وجود داره. صحبت خواهیم کرد راجع به جایگاه لینوکس در دنیای امروز صحبت میکنیم، در نهایت راجع به درک مبانی اوپن سورس صحبت میکنیم که ما یک چپتر کامل راجع به این اوپن سورس صحبت کردیم و نمیدونم این چه مسخره بازی که واقعا توی یک کتاب رفرنس یا یک منبعی که خود LPI معرفی کرده، توی LPI یه همچین تکرارهایی وجود داشته باشه. حالا کارش نداریم. و در نهایت راجع به درک مفهوم نقش ها یا رول هایی که رول میشه نقش، کسی سامل لینوکس برای ما میتونه ایفا بکنه تو جای مختلف صحبت خواهیم کرد. بریم قسمت 1 ببینیم راجع به چی میخوایم صحبت بکنیم. ببینید، لینوکس در گذر زبان و ماهیت و ریشه لینوکس رو میخوایم بررسی کنیم. خب تاریخ تولد در حد تایتل، در حد اینکه ته ذهنتون بمونه. اوکی، یک چیزی رو تو ذهنتون باشه، شما قرار نیست این قسمت رو یاد بگیرید، شما قراره حفظ کنید برای آزمون بین‌المللیتون. اوکی؟ من بلد نیستم. نه یاد میگیرم اما فراموش کردم. پس اگر فراموش کردید نیازی نداره که در واقع مرتب تکرارش کنید برای خودتون، اصلا اهمیت خاصی نداره. تو این چپتر راجع به این صحبت میکنیم که تاریخ تولد لینوکس سال 1991 هستش. لینوکس به عنوان یک پروژه فان یا تفریحی توسط شخصی به نام لینوس توربالدز طراحی شد. یک پروژه دانشگاهی بود تقریبا. یک عنوانی رو اونجا مطرح کرد دوستان، هر موقعش x86 شنیدید یعنی کامپیوترهای 32 بیتی. خب هر موقع x64 شنیدید یعنی کامپیوترهای با معماری در واقع 64 بیت یا CPU 64 بیتی. این تو ذهنتون باشه. خب ماهیت در واقع کامپیوترهایی که تا سال 1991 بودن و تا چند سال بعد از اون ماهیت‌های کامپیوترهای 32 بیتی یا x86 بودن. خب در واقع میتونیم اونها رو به عنوان پدرهای PC ها یا پرسونال کامپیوترز های کامپیوترهای شخصی امروز بدونیم. اون زمانی که لینوکس می‌خواست معرفی شه، بیشتر کامپیوترهای دنیا از سیستم عامل داس استفاده می‌کردن. داس سیستم عامل شرکت مایکروسافت و DOS. خب MS DOS، مایکروسافت داس. این سیستم عامل
کاری که میکرد این بود بچه، بعضی از سیستم عامل ها اصطلاحاً در واقع سیستم عامل های ساده و برای کاربرهای معمولی است. اصطلاحاً سینگل تاسک یعنی چی؟ یعنی در لحظه فقط میتواند یک پردازش را درون سی پی یو مدیریت بکنم، فقط میتواند یک کاربر داشته باشد. پس داس اینجوری بود. اوکی، همون زمان ما یک سیستم عامل قوی و قدرتمند داشتیم به نام یونیکس که همزمان سیستم عامل پیچیده یا سافیستیکیتد بود. سافیستیکیتد یعنی پیچیده، هم مالتی تاسک بود یعنی همزمان میتوانست بیش از یک پردازش را در سی پی یو انجام بده و چند کاربره بود. چند کاربره الان شما شاید درکی از این موضوع نشه باشه، ولی توی ویندوزتون میاد میگید یوزر مثلا یک، یوزر دو، هر کدوم یک دسکتاپ مختلف دارن، هر کدوم پسورد مختلفی دارن. این توی اون زمان وجود نداشت در سیستم عامل ام اس و لینوکس این رو تغییر داد و یک سیستم عامل مولتی یوزر مولتی تاسک جدید شد. خب پس در اون زمان هم آقای لینوس توروالدز، لینوکس نیستش این اشتباه نوشتم، لینوس توروالدز دانشجوی دانشگاه هلسینکی بودش که اونجا یک استادی داشت به نام پروفسور تننباوم. خب یه دونه از این کله کچلاست که میشناسیدشون دیگه، حالا عکسش هم بهتون نشون میدم که با کله کچل دیگه اشتباهش نگیرید. خب لینوکس اول به عنوان یک سیستم عامل ارائه نشد. خب در واقع سیستم عامل نبود، لینوکس در واقع یک پروژه دانشگاهی بود به عنوان یک ایمولیتور، یک واسط بود که به یک سیستم عامل دیگه وصل میشن. یک واسط بود، ایمولیتور بود، شبیه ساز بود که به کامپیوترهایی که اون موقع حالا مین فریم بودن یا سوپر کامپیوترهایی که بودن متصل میشد. کم کم زمان برد و تبدیل شد خودش به یک هسته سیستم عامل. خب چون بر اساس یک سیستم عامل قدرتمندی به نام یونیکس طراحی شده بود، در واقع تمام هسته و در واقع سیستم طراحی لینوکس با یونیکس یک پارچه است تقریبا. به خاطر همین هم است که اکثر سیستم در واقع نرم افزارهای یونیکسی روی لینوکس اجرا می‌شد. این چه مزیتی داشت دوستان؟ خب تا من ببینم میتونم پاک کنم این تصویر یا نه. پوینتر ایریزر رو بزنیم. ببین این چه مزیتی داشت. این نقطه نقطه رو پاک کنم. مزیتش این بود که دوستان وقتی که شما یک چیزی بازار رو گرفته، بازار سرورها رو در اختیار داره و من چیزی که میخوام طراحی بکنم تمام چیزها نرم افزارهایی که قبلا روی اون یکی نصب میشد روی منم نصب بشه، یعنی بازار رو دارم میگیرم. از طرفی اون محصول پولی بوده، من محصولم رایگان هست. چقدر محبوبیت میتونه ایجاد بکنه؟ در واقع جریان یونیکس و لینوکس هست. شرکت AT&T که در واقع مالک یا سازنده یونیکس بود اون زمان، نسخه اصلی یا یکی از نسخه های معتبر لینوکس بودش اون زمان. دوباره بریم روی خط کشی هم که خط کشی هم بتونم انجام بدم. خب بزنیم پن. شرکت AT&T که مالکش بود حق فروشش رو نداشت. طبق قانون نمیتونست در واقع یونیکس رو بفروشه یا یونیکس رو در واقع توسعه بده، سورسش رو در اختیار کسی بذاره. این یک محدودیت برای یونیکس ایجاد کرد که وقتی لینوکس ایجاد شد خیلی از شرکت ها به سمت این حجمه آوردن. خب کامپیوترهایی که امروز دارید میبینید، در واقع خیلی از نرم افزارهایی که امروز داریم استفاده میکنیم پدر مادرشون همین نرم افزارهایی بودن که روی یونیکس در واقع کار میکردن. خب پس این یک شانس، یک موقعیت برای لینوکس بودش که بیاد جاش رو بگیره. به همین دلیلی که تا حالا داریم راجع بهش صحبت می‌کنم، برنامه‌نویسای خیلی زیادی تصمیم گرفتن که برنامه‌ای که برای یونیکس نوشته بودن رو و خیلی محدودیت داشتن رو بیارن توی لینوکس هم براشون بنویسن. هم قابل تبدیل بود به راحتی سورس کدها، هم پلتفرم اوپن سورس و رایگان که خیلی موقعیت خوب بود. یه دفعه یک انفجار تو حوزه لینوکس به وجود اومد. اوکی، همون ابتدای سال در واقع 1990 اینجا رسما به مرور اومد. خب فکر میکنم if you distributor were existed 1990، البته این 90 نباید باشه، دهه 90 رو منظورشه. این رو 90 چون خود لینوکس توی 91 تازه معرفی شد. دهه 90 اولین توضیح‌های لینوکسی که اومدن لینوکس رد هات بود و لینوکس اسلک‌ور که همچنان هم این دوتا نسخه یا توضیح از لینوکس وجود داره. پس ته ذهنتون این باقی بمونه. پس تاریخچه لینوکس تا حدی تو ذهنتون اومد. در واقع میتونیم، حالا من قرار نیستش تاریخچه بگم، بین علما هم اختلاف نداره. من چیزی که برداشتم مونده که آقای لینوس توروالدز، پروفسور تننبام استاد دانشگاهش بوده. این استاد دانشگاه مثلا اینم یه دانشجو. خب میاد میگه آقا
شما مثلا به من سورس این رو میدید که من بتونم باش کار بکنم یونیکس رو، میگه نه غلط کردی، میگه خب باشه چون غلط کردم من خودم یه سورس برای خودم مینویسم، لینوکس رو به عنوان یه پروژه طراحی میکنه. اول برای تفریح و بعد در نهایت میبینیم که چقدر استقبال تو دنیا از این سیستم عامل زیاد میشه. بریم یک بحثی رو با هم داشته باشیم. نمیخوام پیچیده‌اش کنم چون بحث معماری سیستم عامل هست و اصلا جاش اینجا نیست. یک بحثی به نام میکروکرنل یا ریز هسته. ببینید دوستان، سیستم عامل لینوکس یک سیستم عاملی هست که کرنلش یا هستش بر اساس کرنل یکپارچه یا مونولیتیک طراحی شده. در همین حد بدونید کاملا کفایت میکنه، نیاز نیست برید راجبش مقاله بخونید. در حد این بدونید که وقتی راجع به یک سیستم عامل یک پارچ هسته یک پارچه صحبت میکنیم یا هسته مونولیتیک، یعنی اینکه تمام کارهاش رو توی یک پردازش بزرگ انجام میده. اوکی؟ تمام کارهاش رو داخل یک پردازش بزرگ، یک پروسس بزرگ قرار میده. خب این معماری که برای لینوکس در نظر گرفته شد یک جورایی متضاد با یک معماری جدیدتری بود به نام میکروکرنل یا ریز هسته میکروکرنل. خب توی معماری ریز هسته که یک یونیکسی که همون آقای تننبام مسئولش بود به نام مینیکس از معماری میکروکرنل استفاده میکرد. معماری میکروکرنل اینجوری بودش که خب ساختار کرنلش خیلی کوچولوتره، تسک ها رو میتونه در واقع به صورت غیر هسته‌ای یا غیر کرنلی تبدیل بکنه. یعنی اگر این کرنل باشه توی میکروکرنل ها توی مونولیتیک یا یک پارچه همه پردازش‌ها توی این قرار میگیرن، اما توی مونولیتیک یا توی میکروکرنل این قابلیت رو داره که بیرون از هستش هم یک سری در واقع پردازش‌ها رو آماده کنه و بعد بیاره داخل و توی این هسته وظیفه یک پارچه سازی و ارتباط دادن پردازش ها رو میتونه انجام بده. توی معماری میکروکرنل یا ریز هسته اوکی manages communication between process، مدیریت ارتباطات بین پردازش ها. در همین حد بدونید، اصلا ندونید اینم کفایت میکنه به قرآن. این از اون چرت و پرتایی که به عنوان پاورقی توی ممکنه در واقع آزمونتون بیاد. خب حالا بحث کجاست؟ خب میگه معماری ریز هسته یا میکروکرنل یک معماری جدیدتری هست نسبت به معماری یک پارچه یا مونولیتیکی که لینوکس بر پایه اون طراحی شده. حالا این آقای تننبام اینو دست گرفت، خب گفتش آقا شما دارید یک در واقع عقبگرد میکنید، بکوارد میرید، خب عقبگرد، و این در واقع معماری سیستم عامل شما معماری قدیمی هستش. اوکی اینو گرفت دستش مثلا برای اینکه لینوکس رو بخواد تخریب کنه یا تحقیرش بکنه. اما در واقع شما به عنوان یک اند یوزر، به عنوان کسی که دارید از لینوکس استفاده میکنید، هر دوتای این دیزاین ها اوکی هست، به ما ربطی ندارن. فقط در حد اینکه اشاره کنیم توی آزمونتون ممکنه چنین چیزی بیاد، میکروکرنل دیدید، چه میدونم مونولیتیک دیدید، هنگ نکنید. سیستم عامل لینوکس و سیستم عامل BST مبتنی بر معماری‌های مونولیتیک یا یک پارچه هستند. سیستم عامل ویندوز و پروژه گنو هورد، خب یا گنو هارد که پروژه شبیه سازی هسته یونیکس در لینوکس هستش، و سیستم عامل مینیکس از جمله در واقع میکروکرنل ها هستن یا ریز هسته ها هستن. معماریشون به این شکله. تو ذهنتون این تا حدی باشه. اگر سوال اومد براتون که ویندوز چه نوع معماری کرنلی داره، شما باید حتما تو ذهنتون باشه که آقا میکروکرنل. اوکی، اما در نتیجه من اینجا قرمز نوشتم تا بدونید It is none of your business، به شما هیچ ربطی این قضیه نداره. این در حد یه پاورقی تو کتاب بود و من ترجیح دادم که راجبش صحبت بکنم. اما ببینیم جایگاه لینوکس امروزه کجاست. بچه دیگه این تغییرات، یا اینجوری بگیم تغییراتی که لینوکس تا از سال 1991 تا الان انجام داده، دیگه لینوکس اون لینوکسی نیستش که فکر کنیم سال 1990 همون بوده الان هست. الان دنیایی تفاوت کرده، اما تو چه چیزهایی تفاوت کرده؟ improvements میشه توسعه ها، اضافه کردن ها. یک سری توسعه ها یا اضافه کردن ها توی هسته لینوکس داریم. حجم عظیم، massive change، تغییرات عظیمی داشتیم از سال 1991. قابلیت‌های شبکی یا نتورکینگ فیچر اضافه شده. قابلیت‌های در واقع اضافه کردن و نوشتن درایورهای مختلفش اضافه شده. سیستم مدیریت پاور یا در واقع برق سیستم بهش اضافه شده. حالا پاور منیجمنت اگر بتونیم سیستم‌های برق رسانی مثلا مدیریت بکنیم، اسم ببریم، میتونیم ازش اسم ببریم. معماری‌های غیر
معماری های غیر 32 بیتی رو هم ساپورت میکنه. یعنی الان ما رو معماری 64 بیتی ساپورت داریم، رو معماری در واقع امبدد سیستم و چیزهای دیگه سی پی یو های مختلفی رو الان لینوکس پشتیبانی میکنه که ما رو گوشی هامون همین رو داریم. گوشی های خودمون خیلی در واقع سی پی هاشون معماریشون متفاوت هستن. توسعه ها توی ابزارهای پشتیبانی، کامپایلرهای جدید نوشته شدن برای لینوکس. کامپایلرها چی؟ یعنی اون محیطی که توش در واقع میگم محیط، اون در واقع نرم افزاری که کدهای شما رو تبدیل به زبان ماشین میکنه تا اجرا بشن روش، برای برنامه‌نویس‌ها اجرا بشه. شل ها یا رابطهای کاربری خط فرمانی متنوعی به لینوکس اضافه شده. مثلا اگر فقط شما الان بش رو میشناسید، خب ما CSH داریم یا سی شل داریم. خب به همین ترتیب چند تا در واقع شل دیگه داریم که اضافه شده. محیط های گرافیکی متنوعی داریم. راجع به دسکتاپ های لینوکس حالا صحبت کردیم، چند نوع دسکتاپ داریم و اینها چیزایی هستن که تو ابزارهای پشتیبانی اضافه شدن. ایجاد شدن ابزارهای پشتیبانی جدید رو داریم. ابزارهای ساده، ابزارهای ریز، تا دلت بخواد تولز اضافه شده به لینوکس. الان شما میتونم بگم ده ها هزار ابزار برای لینوکس وجود داره به صورت رایگان و پولی. محیط های دسکتاپ هم که حالا میتونیم محیط گرافیکی به این ربط بدیم دیگه، شاید من دارم تداخل ایجاد میکنم. خب در نهایت توضیح های خیلی زیادی از لینوکس ایجاد شده که حداقل 1000 تا توضیح شناخته شده در دنیا وجود داره که برای دیدنش که ما گفتیم برید سایت دیسترو واچ و لیستی از کارها رو در واقع لینوکس هایی که اونجا وجود دارن رو ببینیم. پس این تغییراتی بوده که لینوکس از سال 1991 تا الان داشته. خب یه چیزی رو راجع به نرم افزارهای در واقع و اصول نرم افزارهای اوپن سورس رو میخوام بگیم. فلسفه تفاوت نرم افزارهایی که برای سیستم مثل لینوکس و اپل نوشته میشن و نرم افزارهایی که برای لینوکس به صورت اوپن سورس نوشته میشن. فلسفه برنامه‌نویسی ویندوز و برنامه‌نویسی لینوکس در چیه؟ تفاوت اصلیشون در چی هستش؟ تفاوت اصلی در 3 مورده. من چجوری نرم افزار رو به دست میارم، من چه کاری میتونم با اون نرم افزار انجام بدم و چه تغییراتی در طی زمان بر روی نرم افزار انجام خواهد شد. این 3 تفاوت اصلی برنامه نویسی در محیط های لینوکس و اوپن سورس و ویندوز هست. اوکی. حالا این تفاوت ها رو ما اینجا 4 تا گزینه رو گذاشتیم انواع نرم افزار، ولی به زبان ساده تر. وقتی بچه شما یک برنامه‌ای در ویندوز می‌نویسید به زبان سی شارپ یا با محیط برنامه‌نویسی پلتفرم دات نت می‌نویسید، این زبان الزام به شما نمی‌کنه که کد رو به کسی ارائه بدید و اوپن سورس باشید. اما وقتی شما یک چیزی رو به زبان PHP یا زبان پایتون، خب یا زبان در واقع پرل، زبان‌هایی که ماهیتاً در اصل برای محیط‌های اوپن سورس طراحی شدن، می‌نویسید، معمولاً اگر اون قوانین و لایسنس ها رو رعایت کرده باشه بایستی سورسش ارائه بشود. خب و شما هر تغییری میتونید با توجه به در واقع چپتری که راجع به اوپن سورس صحبت کردیم میتونید ارائه بدید، ولی تو سی شارپ هیچ وقت چنین الزامی رو ندارید، مگر اینکه حالا در شرایطی بخواید از سی شارپ یا برنامه سی شارپ در محیط لینوکس استفاده کنید که خودش یک دنیا متفاوتی هستش. اما نرم افزارها رو ما میتونیم به صورت کلی طبقه بندی کنیم از لحاظ در واقع رایگان بودن، در واقع ارائه شدن، طبقه بندی بر اساس نوع ارائه به بازار. نرم افزارهای تجاری هستن طبقه بندی یکم. نرم افزارهای اشتراک افزار، شیرور، به قرآن شیرور ترجمهش کنیم خیلی بهتر، فریور یا آزاد افزار یا رایگان افزار، اوپن سورس سافت‌ور، نرم افزارهای بازمت. نرم افزارهای تجاری مثل ویندوز و آفیس باید براشون پول پرداخت بشه. هیچ سورسی در اختیار شما نیست و سورس اونها محرمانه هست. اوکی؟ without source code، هیچ سورس کدی ندارن. نرم افزارهای شیرور یا اشتراک افزارها چجوری هستن؟ میگه آقا شما این رو نصب کن، 30 روز رایگان استفاده کن، بعد از 30 روز باید پول بدی. اینا رو بهش میگن شیرور. اوکی؟ بعد از اینکه اون بازه زمانی یا پریود زمانی ترایلش یا تستیش تموم شد، به شما در واقع میگه که باید پول پرداخت کنید. اینها هم سورس کد در اختیار شما قرار نمیدن. نرم افزارهای رایگان افزار، اینا به صورت کاملا رایگان ارائه میشن، به عنوان بخشی از یک نرم افزار تجاری ارائه میشن. مثلا دارم میگم، حالا شاید مثلا اونقدرم درست نباشه، ولی یک نرم افزاری مثل
کجا بگم وردپد توی ویندوز خب یک نرم افزار کاملا رایگان هسته. شما در نهایتش اگر بخواید پولیشو بگیرید میرید مایکروسافت آفیس ورد رو میخرید دیگه، مجموعه آفیس رو میخرید. اوکی، اینها هم سورس کد نداره. من اینجا رو ضرب در بزنم فکر کنم بهتر باشه. اوکی، در نهایت نرم افزارهای اوپن سورس هستن که میتوانند تجاری باشن. اون 10 قانون یا اصل اوپن سورس رو که OSI یا FSF رو راجبش توضیح دادیم رعایت میکنن و سورس کدشون برای همه در دسترس هست. اوکی، این هم گفتیم مرور کردیم و بعضی اوقات ممکنه ما تکرار مکررات داشته باشیم. مطمئن باشید از خودم نیست، متاسفانه در کتابتون در رفرنس هاتون این تکرار رو داریم. خب مزایای نرم افزارها یا در واقع برنامه‌های اوپن سورس نسبت به کلوز سورس ها یا سورس بسته ها تو چی هستش؟ 4 تا عنوان رو شما تو ذهنتون باشه. یکی بهتر کد بهتری میتونیم بزنیم. مور فلکسیبیلیتی، انعطاف پذیری بالاتر میتونیم داشته باشیم. لاور کاست، هزینه های پایین تر میتونیم داشته باشیم. و لک وندور لاکین، از شر قفل کردن کسایی که یک نرم افزار رو درست میکنن و انحصار ایجاد میکنن راحت میشیم. من ترجمهش نگفتم ولی مفهومش رو رسوندم براتون. چرا کد بهتری میتونیم بزنیم؟ برای اینکه کدهای شما سورس کد وقتی اوپن باشه میتونه مرور بشه، میتونه قضاوت بشه، میتونه توسعه پیدا بکنه و در نهایت تبدیل به یک کد بهتر بشه. اوکی؟ چرا انعطاف پذیری بالا میره؟ شما میتونید کاستومایز کنید، دلخواه سازی کنید نرم افزارتون رو با توجه به نیازهای خودتون. چرا هزینه‌هاتون میاره پایین؟ اکثر نرم افزارهای اوپن سورس به صورت کاملا فری آف چارج یا رایگان ارائه میشن. هزینه‌هاتون میاد پایین. اما این لک آف وندور چی هستش؟ یه مثال براتون میزنم. خب بعضی از نرم افزارها حتی مثلا تو ویدیوهای آموزشی هم بعضا دیدید قفل میذارن روش، یک پسوند یا اکستنشن خاص روی فایلشون میذارن، بعد این اکستنشن رو میان براش یک نرم افزار مینویسن، بعد قفل میذارن روش، بعد فلان میکنن. اینا انحصار ایجاد میکنن از نظر در واقع مکانیزم های اوپن سورس. خب شما میتوانید با مهندسی معکوس در برنامه با استفاده از نرم افزار اوپن سورس اون انحصار رو بشکنید. این یکی دیگه از مزایای اوپن سورس نسبت به کلوز سورس هست. اما بریم ادامه ماجرا. نقش سیستم عامل ها در کامپیوترهای امروزی. قبلا فکر کنم راجعش صحبت کردیم. ما 3 تا لینوکس، 3 تا نقش اصلی میتونی برای کامپیوترهای امروزی ایفا کنه. امبدد کامپیوترها، کامپیوترهایی که درون نگاری شده توی یه چیزی قرار گرفته امبدد. کامپیوترهای دسکتاپ، لپتاپ، تبلت، هر چیزی، کامپیوترهای سرور، سوپر کامپیوترها و چه نقشایی میتونن داشته باشن؟ توی گوشی‌ها میتونن استفاده بشن. سیستم عامل اندروید یک لینوکس هستش، سیستم عامل تایزن یک سیستم عامل مبتنی بر لینوکس هست که شرکت سامسونگ ارائه داد. اوبونتو گوشی داریم. اینا همش چیزاییه که نصب شده و تو ذهنتون باشه. ایبوک ریدرها، کتابخوان‌ها، نرم افزارهای در واقع کتابخوان، نرم افزارهای در واقع DVR ها یا اونایی که دوربین مدار بسته، اونا همشون مبتنی به عنوان یک امبدد کامپیوتر محسوب میشن. سیستم‌های راهبری مثل GPS مبتنی بر لینوکس هستن. سیستم‌های مثل دستگاه تلویزیون، یخچال فلان، اینا همشون جزء سیستم‌های امبدد میشه که از لینوکس استفاده میکنن. توی PC تون از لینوکس استفاده میکنید، لپتاپتون استفاده میکنید، تبلتتون استفاده میکنید. به عنوان سرور، من نمیدونم چرا تصویر من میپره، به عنوان سرور میتونید استفاده کنید. وب سرور، ایمیل سرور، DNS سرور، DHCP سرور، دیتابیس سرور، پرینت سرور، فایل سرور و ان تا سرور دیگه که در آینده راجع به اینها صحبت خواهیم کرد. به امید خدا در دوره آموزشی LPIC 2 اینها رو راه اندازی میکنیم با لینوکس. و این درک مفاهیم بود. بریم سراغ نکات این فصل. نکته اول میگه کامپیوترهای امروزی همون طبقه بندی دارن که معمولا سال 1991 انجام شد، اما تغییرات اصلی که در واقع طبقه بندی جدیدی که اضافه شده به عنوان امبدد کامپیوترها هست که نمونهش تلفن‌های هوشمندی هستن که استفاده می‌کنیم. یونیکس was not the only multi-user. میگه اون زمانی که در واقع یونیکس بودش تنها سیستم عامل چند کاربره یونیکس نبود. ما یک سیستم عامل دیگه داشتیم به نام VMS که اون هم چند کاربره بود. تو ذهنتون باشه. اینا پاورقیای کتابتون هست که به درتون میخوره. میگه نسخه اصلی در واقع نسخه امروزی ویندوز از سیستم عامل داس برگرفته نشده. یک هسته جدید براش نوشته شده. و داره میگه که سیستم عاملی
بود به نام 386 BSD که کل مبتنی بر یونیکس بوده، شبیه لینوکس بودش و امروزه تبدیلش کردن به فری BSD، نت BSD، اوپن BSD، درنگو فری BSD و PC BSD که تو خود سایت دوره‌اش هم فکر می‌کنم باشه. خب فریور یا نرم افزارهای رایگان با فری سافت‌ور نباید اشتباه گرفته بشن، خیلی نزدیک به هم هستن، در واقع نزدیک به نرم افزار اوپن سورس هستند. درک مفهوم لایسنسینگ تو فصل سوم توضیح دادیم اینها رو به صورت جزئی. چپتر 2 هم راجع به مفاهیم لایسنس ها توضیح داده. اینجایی که دیدید من همین گفتم توی فلان چپتر کامل گفتیم، اینجا تو نوتاشم اشاره کرده خرسترش. خب اما گفته the principle of exposing source code، میگه اصل این که سورس کد رو ارائه میدیم به جامعه متن باز نتیجهش این میشه که کدهای بهتری میاد. خب این رو به عنوان قانون لینوس هم میشناسنش. خب که حالا قانون لینوس رو دو نفر آقا به نام اریک ریموند و کاتریال اند بازار، حالا هر چیزی که هستش، یک جمله رو گفته give enough eyeballs all bugs are shallow. این در واقع یک جور ضرب المثل مهندسی نرم افزار هست. ترجمهش کنید خیلی چیز چرت میگه، هم میگه هر چقدر کره چشم بیشتر بگذارید حشرات کم عمق‌تر خواهند شد. اما آقا مثالش اینه، درک مفهومش اینه، میگه شما اگر سورست رو ارائه بدی به جامعه یا اوپن سورس باشی، باگ های سورست بهتر در میاد و میتونیم نکات و قابلیت های بیشتری رو به سورست اضافه کنی. یک مفهوم مهندسی نرم افزار هست، اینم ته ذهنتون باشه بد نیست. در نهایت یک نرم افزار رو معرفی کرده به نام میتیوی، میتونید به عنوان CCTV یا نرم افزار روی PC تون نصب بکنید، به عنوان دستگاه مدیریت دوربین مدار بسته ازش استفاده کنید. و دسکتاپ کامپیوترز are similar to another class of computer known as workstation. میگه کامپیوترهای دسکتاپی که معرفی کردیم قبلا به عنوان ورکستیشن هم شناخته میشدن. خب حالا این در واقع بازی با کلمات هست، اونقدر تفاوت حالا نداره. remote login servers enable user to run desktop راجع به نحوه اتصال از راه دور صحبت کرد. یه بخشی از کتابتون راجع به VNC صحبت کرده که یک روش اتصال از راه دور است. یک کلمه چون گفته این پاورقی رو آورده، اصلا ندونید همونقدر مهم نیست. اگر هر جایی مبهم بود براتون و توی صحبت‌های من اتفاقی افتاد، حتما بیاید تو قسمت پشتیبانی بپرسید که من کامل براتون راهنمایی کنم، چون راجع به تقریبا همه مسائل اینجا یک مقاله کامل تو سایت نوشته شده. در نهایت تشکر ویژه می‌کنیم از آقای دنیس ریچی که ایشونی که در تصویر میبینید سازنده یا در واقع مخترع زبان C هستند و اگر ما الان سیستم عاملی به نام ویندوز، لینوکس، یونیکس، هر چیز دیگه ای داریم، اپل، همه اینها مدیون این آقا هستش. تو ذهنتون باشه. دوست دارم چند تا از تصاویر رو بشناسید، آدما رو بشناسید تا بریم بحثمون رو عوض بکنیم. خب تصویر بعدی که میبینید آقای در واقع لینوس توروالدز هست که یه ذره عصبانی هستش و داره فوش میده. ایشون همون کسی هستش که کرنل لینوکس رو نوشته. این آقایی که این وسط میبینید به این خوشگلی این تبلت رو لپتاپ رو بغل کرده آقای ریچارد استالمن هستش که خیلی دوستش دارم و در واقع مجری یا ارائه دهنده اون پروژه گنو هستش. و در نهایت این آقای کله کچلی که این بالا میبینید، کله نور و کله صاف و بله ایشونی که میبینید آقای گوشه تصویر آقای پروفسور تننبام هستن که مشخص از اون دسته از آدمایی هستش که 9 آدم و 10 نمیده. پروفسور تننبام دانشجوی در واقع استاد دانشگاه هلسینکی بودن که استاد ایشون آقای لینوس توروالدز بودن. در نهایت مروری بر در واقع سرفصلایی که انجام دادیم دیگه فکر میکنم راجع به لینوکس و تاریخچه‌اش و میکروکرنل و لینوکس امروز و اوپن سورس و نقش در واقع سیستم عامل رو صحبت کردیم و شما دیگه آماده هستید ان شاءالله بریم سراغ بحث سخت افزارها و یه مرور دوره داشته باشیم و ان شاءالله بریم تو کار عملی. تا ویدیوی بعد، خدا نگهدار.